وقت بخیر به هنرجوهای عزیز. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبایی که حالت نقاشی داره با هم داشته باشیم. این قسمت جلوی کار هستش، این قسمت پشت کار هستش، به همراه نقشه میخوایم با هم ببافیمش. و اینکه این رو مدل رو میتونید برای بافت پتو، شال گردن، خیلی خیلی بافت های مختلف میتونید باهاش انجام بدید و فوق العاده کاربردی هستش. و اینکه بافت ما سی تا تشکیل میشه، یعنی مدل سی تا، دوباره سی تا، دوباره سی تا. سه تا فقط برای ابتدا و انتهای کاره، یعنی اول کار فقط این سه تا و سه تا، و یه دونم که ابتدا انتهای کار برای حاشیه در نظر گرفتم. و اینکه اگر همینجوری وارد پیجم میشی حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها چه 2 میل چه قلاب رو داشته باشی. در انتهای کار اگر بافت رو دوست داشتی برام لایک کن، کامنت بذار تا به من انگیزه بیشتری بدی تا پترن های زیباتری رو باز براتون ارائه بدم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این پترن من یک رج کامل دونه ها رو به رو بافتم و حالا اومدم در این رج تعداد دونه ای رو که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 30 باشه، یعنی 30 تا 30 تا 30 تا 30 تا. و اینکه برای ابتدای کار 3 تا دونه و در انتهای کار 3 تا دونه، یه دونه هم ابتدا و انتهای کار برای حاشیه. حالا این 3 تا این ثابته، یعنی ابتدای کار انتهای کار، فقط در ابتدا و انتهای کار هستش. اینجا این وسط مدل ما 30 تا 30 تا 30 تا میریم جلو. در نقشه خطوط عمودی یعنی از بالا به پایین میشه خطوط زیر، و از چپ به راست خط افقی یعنی به رو، و اون خطای قرمزی که دیده میشه خطوط جابجایی دونه هامون هستش. در ابتدای کار اول میام این دونه حاشیه رو بر میدارم، 3 تا دونه به زیر اولم رو میبافم، 2 و 3. میام مارکر رو بر میدارم، 3 تا دونه به زیر دوباره میبافم، 1 2 و 3. حالا 9 تا دونه به رو میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا میام 6 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 و 6. حالا میایم روی این 4 تا دونه کار انجام میدیم. میام دونه 4م روی تکی از پشت میگیرم و این 3 تا دونه رو به این شکل از جلو میارم سر میل. این دونه به رو بافته میشه و 3 تای دیگه به زیر، 1 2 و 3. این یه دونه به رو بافته میشه. دوباره میرسم به این 4 تا، میام 3 تا دونه به این شکل آخر رو میگیرم و این یه دونه رو از پشت میارم سر میل و حالا میبافم، 1 2 3 و این هم دونه رو. حالا 3 تا دونه به زیر، 1 2 و 3. به این شکل 30 تای ما تموم شد. حالا میام 3 تا دونه حاشیه‌ام رو به زیر میبافم و این هم دونه انتهای کارم.
رج‌های پشت کار که من حالا رج 2 رو میبافم ولی دیگه در رج‌های دیگه نمیبافم، هر دونه رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه به رو بافته میشه، به زیر به زیر. پس الان این دونه های من به رو میبافم. حالا میرسم به دونه زیر، دوباره دونه به رو، مجدد یه دونه به زیر، دوباره دونه به رو، دوباره یه دونه به زیر، دونه به رو. دوباره دونه به زیر به زیر به زیر. هر کدوم رو به همون شکلی که دارم میبینم میبافم. حالا دونه به رو به رو به رو و دوباره دونه به رو و این هم دونه حاشیه. این هم از رج 2 پشت کار. خب در رج 3 ما باید جابجایی داشته باشیم. یعنی اول دونه حاشیه رو برمیدارم، این سه تا باید با این سه تا جابجا بکنیم، پیچ بدیم. پس میام مارکر رو برمیدارم، اول میام این سه تا دونه رو به این شکل پشت میگیرم و بعد این سه تا دونه از جلو میارم سر میل و حالا میبافم. این 1 2 و 3. حالا میام مارکر رو میذارم و حالا این سه تا رو میبافم. 1 2 و 3. حالا باید 9 تا دونه به رو ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حتما تو جابجایی دوباره این سه تا برگرده توی حاشیه کار. حتی توی اون سیتای بعدی هم باز با همین روش باید کار رو انجام بدید. میام حالا اینجا میام سه تا به این شکل داریم، دوباره سه تا به این شکل. اول میام سه تای دوم رو به این شکل میگیرم و سه تای اول رو از پشت میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. یه دونه به رو. حالا این سه تا زیر باید دونه سوم رو از پشت ما به این شکل بگیریم و این 2 تا دونه به زیر. حالا این رو میارم سر میل، اول این دونه رو به رو میبافم و حالا 2 تا دونه به زیر، دوباره یه دونه به رو میبافم. حالا از این سه تا اول 2 تا زیر رو به این شکل میگیرم و این دونه رو میارم این قسمت. اول میام 2 تا دونه به زیر رو میبافم و حالا این یه دونه به رو. دوباره میرسم به این قسمت، اول این یه دونه رو میبافم، مارکر رو بر میدارم، میام اول این ستای دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و میارم این ستا رو از
جلو. میارم سر میل. اول 1 2 و 3 دوباره 1 2 و 3 و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. میرم پشت کار رو به همون شکلی که میبینم میبافم، برمیگردم. درجه 5 میام دونه حاشیه رو برمیدارم، 3 تا زیرم رو اول میبافم، 1 2 و 3. مارکر رو برمیدارم، دوباره این 3 تا زیر، 1 2 3. حالا میام 9 تا دونه برو، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا 6 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 و 6. در واقع اینجا این پیچ همه 6 تایی، پیچ 6 تایی و اینجا هم پیچ 6 تایی. حالا میام اینجا 2 تا دونه به رو میبافم. جا به جایی اینجا یکم متفاوته. ببینید چیکار میکنم. اول با کمک یه مارکر که یه کمکی باشه، اول این دوتا رو به این شکل میگیرم و این یکی میارم اینجا. اول این 3 تا رو به این شکل میگیرم، این رو میارم این سر و حالا 2 تا این دونه به رو هم به زیر بافته میشه. حالا میام این 2 تای اول رو به این شکل میارم سر میل و بعد میبافم به زیر. حالا 2 تا دونه به رو دارم و 3 تا دونه به زیر، 1 2 3. مارکر بر میدارم و دوباره 1 2 3 و این دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. میرم پشت کار، باز دونه رو به همون شکلی که میبینم میبافم، برمیگردم. درجه 7 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه حاشیه رو برمیدارم، 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم، 3 تا دونه دوباره به زیر. حالا 9 تا دونه به رو، 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره دونه ها به زیر 6 تا، 3 4 5 6. 2 تا دونه به رو، دوباره 1 2 3 4 5. 2 تا دونه به رو، 3 تا دونه به زیر و این هم که 3 تا دونه حاشیه و این هم دونه آخرم. و کار به این حالت در میاد. بافت رو پشت کار رو انجام میدم، برمیگردم. درجه 9 دونه حاشیه رو برمیدارم. حالا باید روی این 6 تا جابجایی انجام بدم. پس اول مارکر رو برمیدارم، دوباره میخوام پیچم رو انجام بدم. میام اول از پشت این 3 تا رو، 3 تای دوم رو به این شکل میگیرم و بعد این 3 تا از جلو. حالا میارم سر میل و حالا 6 تا رو میبافم، 1
2 3 4 5 و 6. 9 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا این 6 تا، اول این 3 تا رو از جلو میگیرم و این 3 تا از پشت میارم به این شکل سر میل و حالا میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا 2 تا دونه به رو، 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 و 5. حالا 2 تا دونه به رو. باز میرسم اینجا هم حواستون باشه بعد از 1 2 3 مارکر رو بذارید، فراموشتون نشه که یهو بعد قاطی بشه. یا میذارم دوباره روی این 6 تا اول 3 تای دوم رو به این شکل میگیرم و بعد این 3 تای اول میارم سر میل حالا میبافم. 1 2 و 3 مارکر رو میذارم یادم نره. هر چند تا مدل پترن رو خواستید اجرا کنید به همین شکله و دونه به رو به این شکل. پشت کار رو میبافم برمیگردم. درجه 11 دونه حاشیه رو برمیدارم و 1 2 3 تا دونه به زیر مارکر رو برمیدارم، دوباره 3 تا دونه به زیر، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دوباره 9 تا دونه به رو، دوباره 6 تا دونه به زیر، دوباره 2 تا دونه به رو، 2 3 4 5 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو و 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم، دوباره 3 تا دونه به زیر و یه دونه به رو به این شکل. پشت کار رو میبافم برمیگردم. درجه 13 دونه حاشیه رو برمیدارم، دوباره 3 تا دونه به زیر میبافم، دوباره مارکر رو برمیدارم، 3 تا دونه به زیر میبافم. اینجا یکم متفاوت دونه هامون بافته میشه. 9 تا به رو میبافم، تا اینجا دونه هامون رو به همون شکلی که میبینیم 6 تا زیر. اینجا تغییر میکنه. 1 این 2 تا رومون یه دونه از این زیرا رو به رو میبافیم که بشه 3 تا رو. 3 تا زیر، دوباره این رو به رو میبافم زیر آخر میشه 1 2 3 تا رو، دوباره 3 تا زیر، مارکر رو برمیدارم، دوباره 3 تا زیر و این هم دونه حاشیه. ببینید کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم برمیگردم.
درجه 15 دونه حاشیه رو بر میدارم. باز دوباره این 6 تا از زیر رو باید پیچ بدیم. میام این ستای دوم رو به این شکل از پشت میگیرم و این ستا از جلو میارم سر میل. 1 2 3 مارکر رو میذارم و حالا 1 2 و 3 9 تا دونه به رو. میرسم دوباره به این 6 تا. این بار این 3 تا رو از اینجا میگیرم و این 3 تا از پشت. 3 تای دوم رو میارم سر میل و دوباره میبافم. 1 2 3 و دوباره به این شکل. میام حالا 4 تا به رو میبافم. 1 2 3 این هم به رو بافته میشه 4 تا. حالا یه دونه به زیر میبافم. دوباره این دونه به رو بافته میشه. 1 2 3 4 به رو. حالا جا به جایی دارم 6 تاییم رو میام از پشت این ستای دوم رو به این شکل میگیرم و بعد هم این ستای اول میارم سر میل. 1 2 و 3 مارکر رو میذارم و حالا ستای بعدی. 1 2 3 و این هم دونه حاشیه. به این حالت پشت کار رو میبافم برمیگردم. درجه 17 دونه حاشیه رو برمیدارم. 3 تا دونه به زیر رو میبافم. مارکر رو برمیدارم. حالا میرسم به این 4 تا. این دونه باید بیاد این قسمت. پس از پشت میگیرم. این 3 تا دونه رو از جلو این رو میارم سر میل و به زیر میبافم. 1 2 3 و 4. حالا 7 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا میام از این 4 تا میام به این شکل این 3 تا رو از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت. 1 2 3 و این دونه هم به زیر بافته میشه. حالا میام 3 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 3. ببینید کار رو. حالا 9 تا دونه به رو. 1 2 3 4. این دونه به زیر هم به رو بافته میشه. 5 6 7 8 و 9. حالا 3 تا دونه به زیر. مارکر رو بر میدارم و دوباره 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم برمیگردم. درجه 19 دونه حاشیه رو بر میدارم و 3 تا دونه به زیر رو میبافم. دونه حاشیه مارکر رو بر میدارم. دوباره یه دونه به زیر میبافم. حالا از این 4 تا میام دونه رو رو از پشت میگیرم و بعد این 3 تا دونه رو از جلو و دونه رو رو باید به زیر ببافیم.
پس به این شکل 1 2 3 و 4. حالا 5 تا دونه به رو. 1 2 3 4 و 5. میرسم دوباره به این 4 تا، این 3 تا رو از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت میارم به این شکل و میبافم. 1 2 این 3 تا دونه به زیر و این یه دونه رو هم به زیر بافته میشه. حالا میام 1 2 3 4 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 9 تا دونه به رو بافته میشه. دوباره 1 2 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم و این هم 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 21 دونه حاشیه رو برمیدارم، 3 تا دونه به زیر میبافم، مارکر رو برمیدارم. حالا 2 تا دونه به زیر، میام از این 4 تا این دونه رو باید بیاد اینجا، پس دونه رو رو از پشت میگیرم و این 3 تا دونه به زیر به جلو. دونه رو به زیر میبافم، پس میشه 1 2 3 و 4. حالا میام 3 تا دونه به رو میبافم، 1 2 و 3. دوباره بین این 4 تا 3 تا دونه زیر رو به این شکل از جلو میگیرم و این رو از پشت میارم سر. دوباره 3 تا دونه به زیر رو میبافم و این دونه رو به زیر. حالا میام 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر میبافم و 9 تا به رو. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم و دوباره 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. به این شکل. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 23 دونه حاشیه رو برمیدارم، 3 تا دونه به زیر رو میبافم، مارکر رو برمیدارم، دوباره 3 تا دونه به زیر، 1 2 و 3. دوباره میام از این 4 تا این دونه رو از پشت میگیرم، این 3 تا دونه به این شکل میاد جلوی کار، دونه به رو و 3 تا دونه به زیر، یه دونه به رو و دوباره از این 4 تا این 3 تا رو به این شکل میگیرم، به این حالت میارم سر و اول 3 تا دونه به زیر، یه دونه به رو و حالا 1 2 3 4 5 6 تا دونه به زیر میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 و دوباره 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم و دوباره
3 تا دونه به زیر و این هم دونه به رو و کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 25 دونه حاشیه رو برمیدارم، دوباره روی این 6 تا مارکر رو برمیدارم. اول این 3 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و این 3 تا دونه رو از پشت میارم سر میل و حالا میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. یه دونه به رو. حالا میام جابجایی دارم، 2 تا زیر و یه دونه رو. میام این یه دونه رو از این 3 تا میام این یه دونه زیر رو از پشت میگیرم و این 2 تا رو از جلو به این شکل و باید به رو ببافم. 1 و 2. حالا یه دونه به رو میبافم و دوباره از این 3 تا این 2 تا رو از جلو میگیرم و این یه دونه از پشت میارم سر میل. اول 2 تا دونه به زیر رو میبافم و حالا این یه دونه رو به رو. دوباره یه دونه به رو داریم. این 6 تا دونه به زیر. اول میام 3 تا زیر رو از پشت میگیرم، دوم رو، و بعد این 3 تا از جلو میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 و حالا 9 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. اینجا هم یادتون نره بعد از این 3 تا مارکر رو حتما بذارید. دوباره میرسم این قسمت. حالا من حواسم هستش ولی شما حتما یادتون باشه. اول میام این 3 تا دونه به زیر رو از جلو میگیرم و حالا این 3 تا دونه از پشت میارم سر میل. اول 3 تا دونه رو میبافم، مارکر رو میذارم و حالا 3 تای بعدی 1 2 و 3 و این هم که دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 27 دونه حاشیه رو برمیدارم و 3 تا دونه به زیر میبافم. مارکر رو برمیدارم و دوباره 3 تا دونه به زیر میبافم. 2 تا دونه به رو. حالا از این 6 تا من اول میام این 2 تا رو به این شکل نگه میدارم به این حالت. حالا اولینی به سمت جلو 2 تای اول به زیر رو میام این 2 تا زیر رو به این شکل میگیرم، دونه رو از پشت میام به این حالت. اول 2 تا دونه به زیر، دونه به رو هم به زیر بافته میشه و حالا میام این 2 تا زیر رو میبافم. به این حالت میام حالا 2 تا دونه به رو، 6 تا دونه به زیر
9 تا دونه به رو، و 6 تا دونه به زیر. 3 تا زیر اول مارکر رو بر میدارم و دوباره 3 تا زیر دوم و این هم دونه حاشیه. به این شکل پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 29 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. 1 2 3 تا دونه به زیر، مارکر رو بر میدارم و دوباره 3 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو و 5 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو و دوباره 6 تا دونه به زیر، 9 تا دونه به رو و 3 تا دونه به زیر و این هم 3 تا دونه آخر و این هم دونه حاشیه. این هم از این. پشت کار رو میبافم. خب درجه 31 اول دونه حاشیه رو بر میدارم، میرسم به این 6 تا. مارکر رو بر میدارم، اول این ستای دوم رو از جلو میگیرم و این ستای اول رو به این شکل از پشت میارم سر میل و حالا 1 2 این ستا. مارکر یادتون نره حتما بذارید، چون وقتی که افزایش داشته باشید با همین مارکر گم نمی کنید جایی رو. و دوباره 3 تا به زیر، 2 تا به رو، 5 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5، 2 تا دونه به رو. حالا از این ستای دوم رو میام از پشت میگیرم و یه بار دیگه ببینید من قطع نکردم، چون برای هممون پیش میاد که این حالت اتفاق بیفته. ببینید این ستا رو از پشت میگیرم، ستای دوم رو، و میام حالا این ستا رو از جلو میارم، حالا 6 تا رو میبافم. حالا 9 تا دونه به رو و حالا میام اینجا، اول این ستا رو به این شکل از جلو میگیرم، ستای دوم رو، و این ستا رو از پشت. دوباره 1 2 و 3. مارکر رو میذارم و دوباره 1 2 و 3 و این هم دونه حاشیه. به این شکل پشت کار رو میبافم، برمیگردم.
درجه 33 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. 3 تا به زیر، مارکر رو برمیدارم، دوباره 3 تا به زیر، 2 تا دونه به رو، 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو، 6 تا دونه به زیر، 3 4 5 و 6 و حالا 9 تا دونه به زیر، 5 به رو، 7 8 و 9. دوباره 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم و 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم و دوباره برمیگردم. درجه 35 دونه حاشیه رو برمیدارم، این 3 تا دونه به زیر بافته میشه، مارکر رو برمیدارم، دوباره 3 تا دونه به زیر بافته میشه. حالا میام 3 تا دونه به رو میبافم، 1 2 از این یه دونه به زیر یه رو میبافم، دوباره 3 تا دونه به زیر میبافم، یه دونه به زیر به رو بافته میشه، 1 2 و 3. دوباره 6 تا دونه به زیر، 4 5 2 4 5 6 و دوباره 9 تا به رو، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 و حالا 3 تا دونه به زیر، مارکر رو برمیدارم میارم اینجا و دوباره 3 تا دونه به زیر و این دونه به رو. به این حالت پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب درجه 37 دونه حاشیه رو برمیدارم، دوباره باید پیچ بدم، پس مارکر رو برمیدارم، اول میام 3 تا دونه دوم رو به این شکل از جلو میگیرم و حالا این 3 تا دونه از پشت به این شکل میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 مارکر رو میذارم. ببینید الان چون فقط یک بار مدل داره تکرار میشه، مثلا میگه حالا اشکال نداره برای چی مارکر رو بذارم، ولی وقتی که تعداد مدل بیشتر میشه، 30 تا 30 تا داری در نظر میگیرید، حتما این کار رو بکنید که یه وقت گم نشه، دونه ها جا به جا نشه. دوباره میام این بار 4 تا دونه به رو میبافم، 1 2 3 دوباره این یه دونه زیر به رو بافته میشه، یه دونه زیر، دوباره اینجا یه زیر به رو بافته میشه، 1 2 3 و 4 4 تا به رو. دوباره میرسم به این 6 تا. این 6 تا رو اول میام 3 تای دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و بعد این 3 تای اول میارم سر میل، 1 2 و 3 و حالا 6 تا رو میبافم، 1 2 3 4 5 و 6 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 مارکر رو برمیدارم. حالا از این 3 تا اول میام این 3 تای دوم رو از جلو میگیرم و حالا این 3 تا رو از اول رو از پشت میارم سر میل، اول میام این 3 تا دونه به زیر رو میبافم، 2 و 3 مارکر رو میذارم، 1 2 و
از 3 و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 39 دونه حاشیه رو برمیدارم و 3 تا دونه به زیر مارکر رو برمیدارم و دوباره 3 تا دونه به زیر بعدی رو میبافم. در واقع 6 تا. حالا 9 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 به این شکل. حالا میام 3 تا دونه به زیر میبافم. حالا این 3 تا زیر رو با این یه دونه رو من باید جابجا بکنم. پس این یه دونه رو رو به این شکل میارم و این هم 3 تا زیر میارم سر میل و این یه دونه رو به زیر میبافم رو و 3 تا دونه به زیر. دوباره 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره میام این قسمت این 3 تا دونه رو به این شکل میگیرم و این یه دونه رو میاد این سمت. دوباره 3 تا رو برمیگردونم. اول این 3 تا دونه رو به زیر میبافم و این یه دونه هم به زیر بافته میشه. و حالا 3 تا دونه به زیر. 1 2 3 و این هم دونه حاشیه. به این حالت. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 41 دونه حاشیه رو برمیدارم. 3 تا دونه به زیر. مارکر رو برمیدارم. دوباره 3 تا دونه به زیر. 9 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا 4 تا دونه به زیر. 1 2 3 4. حالا از این 4 تا میام این دونه رو تکی از پشت میگیرم و این 3 تا به این شکل و میام به زیر میبافم. 1 2 3 و 4 و حالا 5 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 و 5 و دوباره میام بین این 3 تا به این شکل این 3 تا رو میگیرم. این دونه رو میخوام بدم این قسمت. پس میام این 3 تا رو به این شکل میگیرم. این دونه رو به این حالت میارم و همه رو به زیر میبافم. 1 2 3. این دونه رو هم به زیر بافته میشه. این هم دونه زیر و این هم 3 تای بعدی. این هم دونه حاشیه. پشت کار رو میبافم. درجه 43 دونه حاشیه رو برمیدارم. 3 تا دونه به زیر. دوباره 3 تا دونه به زیر. 9 تا دونه به رو. 3 4 5 6 7 8 و 9. حالا 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 و 5. حالا اینجا دوباره یه دونه رو به این شکل میگیرم. این 3 تا زیر به این حالت میاد اینجا. حالا این رو به زیر میبافم. 1 2 3 و 4. 4 تا دونه به زیر. دوباره میام 1
2 3 3 تا دونه به رو. دوباره این رو میخواد بره این ور با 3 تا. میاد اینجا. دوباره 1 2 و 3. این دونه هم به زیر بافته میشه. دوباره 2 تا دونه به زیر، مارکر رو بر میدارم و دوباره 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. به این شکل پشت کار رو میبافم. خب ببینید دوستان، من رج 44 رو هم بافتم. دوباره بافت ما از رج 1 مدل دوباره این قسمت تکرار میشه. پس بافت ما از 44 رج تشکیل شده و یه همچین پترن زیبایی رو به ما داد.